اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمین نذیرا. پربرکت و بزرگوار است کسی که فرقان را بر بنده اش نازل کرد تا بیم دهنده جهانیان باشد. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. همان کسی که فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن اوست و فرزندی برای خود برنگزیده است و در فرمان روایی هیچ شریکی ندارد و همه چیز را آفرید، پس اندازی هر چیز چنان که می باید معین کرده است. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. و مشرکان به جای او معبودانی برای خود برگزیدند که چیزی نمی آفرینند و خودشان مخلوقند و مالک زیان و سود خود نیستند و نیز مالک مرگ و حیات و برانگیختن نیستند. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. و کسانی که کافر شدند گفتند این قرآن جز دروغی نیست که خود بافته است و گروهی دیگر او را بر این کار یاری داده اند. به راستی آنها ستم و دروغ بزرگی مرتکب شده اند. وقالوا اساطیر الاولین اکتتبها فهی تملی علیه بکرة واصیلا. و گفتند این همان افسانه های پیشینیان است که آن را رونویسی کرده و هر صبح و شام بر او املا می شود. قل انزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحیما. ای پیامبر بگو کسی آن را نازل کرده که راز نهان آسمان ها و زمین را می داند، بیگمان او آمرزنده مهربان است. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. و گفتند این پیامبر را چه شده است که غذا می خورد و در بازارها راه می رود؟ چرا فرشته ای بر او نازل نشده است پس همراه او بیم دهنده باشد؟ او یلقا الیه کنز او تکون له جنة یأکل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. یا گنجی از آسمان بر او افکنده شود و یا باقی داشته باشد که از میوه های آن بخورد. و ستمگران گفتند شما فقط از مردی سحر شده پیروی می کنید. انظر كيف ضربوا لك الأمثال
فضلوا فلا يستطيعون سبیلا. بنگر چگونه برای تو مثلها زدند، پس گمراه شدند آنگونه که نمیتوانند راهی را بیابند. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. پربرکت و بزرگوار است کسی که اگر بخواهد برای تو بهتر از این قرار میدهد، باغ‌هایی که نهرها از زیر درختان آن جاری است و نیز برایت کاخ‌هایی قرار می‌دهد. بل كذبوا بالساعة واعتدنا لمن كذب بالساعة سعیرا. اینها همه بهانه است، بلکه حقیقت این است که آنها قیامت را تکذیب کرده اند و ما برای کسی که قیامت را تکذیب کند آتش سوزان جهنم فراهم کرده ایم. اذا رأتهم من مكان بعید سمعوا لها تغیظا و زفیرا. هنگامی که جهنم آنها را از مکانی دور ببیند، از آن خشم و خروشی وحشتناک میشنوند. وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا. و هنگامی که دست و پا بسته در مکان تنگی از آن انداخته شوند، در آنجا مرگ را به فریاد می‌خوانند. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. به آنها گفته شود امروز یک بار مرگ و نابودی را نخوانید و بلکه بسیار و بارها فریادش کنید. قل اذلك خیر ام جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء و مصیرا. ای پیامبر بگو آیا این بهتر است یا بهشت جاویدانی که به پرهیزگاران وعده داده شده است، بهشتی که پاداش آنها و بازگشتگاهشان است. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. هرچه بخواهند در آنجا برایشان مهیاست، جاودانه در آن خواهند ماند. این وعده است بر عهده پروردگارت که تحقق آن را از او خواسته اند. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّوا السَّبِيلَ. و روزی که همه آنها و آنچه را که به جای خدا می پرستیدند گرد آورد، پس می فرماید آیا شما این بندگان مرا گمراه کردید یا خودشان راه را گم کردند؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. گویند تو منزهی، برای ما شایسته نبود که به جای تو دوستانی برگزینیم، ولیکن آنها و پدرانشان را از نعمتها بهره‌مند نمودی تا اینکه یاد تو را فراموش کردند و گروهی هلاک شدند. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبیرا. خداوند به آنها می‌فرماید به راستی این معبودان شما را در آنچه میگویید تکذیب کردند. پس اکنون نمیتوانید عذاب را برطرف کنید و نه از کسی یاری بجویید و هر کس از شما که ستم کند عذاب بزرگی به او میچشانیم. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. ای پیامبر، پیش از تو هیچ پیامبری را نفرستادیم مگر اینکه آنها هم غذا می‌خوردند و در بازارها راه می‌رفتند و ما بعضی از شما را وسیله آزمایش بعضی دیگر قرار داده ایم. آیا صبر می‌کنید؟ و پروردگار تو بیناست. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. کسانی که به دیدار ما امید ندارند گفتند چرا فرشتگانی بر ما نازل نشدند یا چرا پروردگارمان را نمی بینیم. به راستی آنها درباره خود تکبر ورزیدند و طغیان بزرگی کردند. یوم یرون الملائکة لا بشرا یومئذ للمجرمین و یقولون حجرا محجورا. روزی که فرشتگان را ببینند در آن روز هیچ بشارتی برای مجرمان نخواهد بود، بلکه روز مجازات و عذاب است و فرشتگان میگویند بهشت بر شما ممنوع است. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. و ما به هر گونه عملی که انجام داده اند می پردازیم، پس آن را چون غبار پراکنده در هوا قرار می دهیم. اصحاب الجنة یومئذ خیر مستقرا و احسن مقیلا. بهشتیان در آن روز جایگاهشان از همه بهتر و استراحتگاهشان نیکوتر است. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. و به یاد آور که آسمان با ابرها شکافته شود و فرشتگان چنان که باید پی در پی فرود آورده شوند. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. فرمان روایی راستین و حقیقی در آن روز از آن خداوند رحمان است و آن روز سختی بر کافران خواهد بود. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. و به یاد آور روزی که ستمکار از حسرت دست خود را میگزد میگوید ای کاش من با رسول راهی برگزیده بودم. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. ای وای بر من، ای کاش فلانی را دوست نمی گرفتم. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وكان الشیطان للانسان خذولا. به راستی او مرا از ذکر گمراه ساخت بعد از آن که به سوی من آمده بود و شیطان همواره انسان را تنها و خار می‌گذارد.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. و پیامبر خدا گوید پروردگارا بیگمان قوم من این قرآن را رها کردند. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. و این گونه برای هر پیامبری دشمنی از مجرمان قرار دادیم و پروردگار تو برای راهنمایی و یاری تو کافی است. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتیلا. و کسانی که کافر شدند گفتند چرا قرآن یک بار بر او نازل نمی شود؟ این گونه آن را بخش بخش نازل کردیم تا با آن قلب تو را استوار داریم و آن را آرام آرام و به تدریج بر تو بخوانیم. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. و کافران هیچ اعتراض و مثلی برای تو نمی آورند مگر آنکه برای تو حق و پاسخی نیک بیانتر می آوریم. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. کسانی که بر چهرهایشان به سوی جهنم محشور می شوند اینان بد جایگاه تر و گمراه تر هستند. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. و به راستی ما به موسی کتاب دادیم و برادرش هارون را همراه او مددکار او قرار دادیم. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدمیرا. آنگاه گفتیم شما 2 نفر سوی قومی که آیات ما را تکذیب کردند بروید، پس آنها را به شدت هلاک و نابود کردیم. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. و قوم نوح را هنگامی که پیامبران را تکذیب کردند آنها را غرق کردیم و آنها را برای مردم نشانه و عبرت قرار دادیم و برای ستمکاران عذاب دردناکی آماده کرده ایم. وعادا وثمود واصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. و همچنین عاد و ثمود و اصحاب رس و نسل‌های بسیار را که بین آنها بودند هلاک کردیم. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبیرا. و برای هر یک از آنها مثلها زدیم و همگی آنها را سخت نابود کردیم. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. و به راستی آنها بر قریه‌ای که باران بلا بر آن باریده بود گذشتند. آیا آن را نمی‌دیدند؟ آری می‌دیدند، بلکه به قیامت و زنده شدن امید و ایمان ندارند. وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا. و هنگامی که تو را ببینند فقط تو را به ریشخند و مسخره میگیرند و میگویند
آیا این همان کسی است که خداوند او را به پیامبری فرستاده است؟ إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. اگر ما بر پرستش خدایانمان استقامت نمی کردیم نزدیک بود که ما را از پرستش آنها گمراه کند و چون عذاب الهی را ببینند به زودی خواهند دانست چه کسی گمراه تر بوده است. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. آیا دیدی کسی را که هوای نفس خود را معبود خود برگزیده است؟ آیا تو می توانی بر او وکیل و نگهبان باشی؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. آیا گمان می کنی بیشتر آنها می شنوند یا می فهمند؟ آنها همچون چهار پایانی بیش نیستند بلکه اینان گمراه ترند. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دلیلا. آیا ندیدی چگونه پروردگارت سایه را گسترانیده است و اگر می‌خواست آن را ساکن قرار می‌داد پس خورشید را بر وجود آن دلیل قرار دادیم. ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. سپس آن سایه را اندک اندک به سوی خود باز می‌گیریم. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. و او کسی است که شب را برای شما پوششی قرار داد و خواب را مایه آسایش و روز را هنگام برخاستن و جنبش قرار داد. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. و او کسی است که بادها را بشارت دهندگانی پیشا پیش رحمتش فرستاد و از آسمان آبی پاک نازل کردیم. لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. تا به آن سرزمین مرده ای را زنده کنیم و آن را به چهار پایان و انسانهای بسیاری را که آفریده ایم بنوشانیم. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. و به راستی ما آن آب باران را در میان آنها تقسیم کردیم تا متذکر شوند، پس بیشتر مردم جز ناسپاسی را قبول نکردند. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. و اگر می‌خواستیم در هر قریه و دیاری بیم دهنده ای می‌فرستادیم. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. پس ای پیامبر از کافران اطاعت مکن و به وسیله آن با آنها جهاد بزرگی بنما. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
و او کسی است که دو دریا را به هم آمیخت، این گوارا و شیرین و آن شور و تلخ است، و در میان آن دو حائل و مانعی استوار قرار داد. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. و او کسی است که از آب انسانی را آفرید، آنگاه او را پیوند نسبی و سببی قرار داد و پروردگار تو تواناست. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. و مشرکان به جای خداوند چیزی را می پرستند که نه به آنها سود می بخشد و نه به آنها زیانی می رساند، و کافر پیوسته در برابر پروردگارش پشتیبان یکدیگر و یاور شیطان است. وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا. و ای پیامبر، ما تو را جز بشارت دهنده و بیم دهنده نفرستادیم. قل ما اسألكم عليه من اجر الا من شاء ان يتخذ الى ربه سبیلا. بگو من در برابر تبلیغ آن هیچ گونه مزدی از شما نمی طلبم مگر کسی که بخواهد راهی به سوی پروردگارش برگزیند. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. و بر زنده ای که هرگز نمی میرد توکل کن و به ستایش او تسبیح گوی، و همین بس که او به گناهان بندگانش آگاه است. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. همان کسی که آسمان ها و زمین و آنچه را در میان آن دو است در 6 روز آفرید، سپس بر عرش قرار گرفت. او خداوند رحمان است، پس درباره او از کسی بپرس که آگاه است. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. و هنگامی که به آنها گفته شود برای خداوند رحمان سجده کنید، گویند رحمان چیست؟ او را نمی شناسیم. آیا برای چیزی که تو به ما فرمان می دهی سجده کنیم؟ و بر نفرت و گریزشان افزوده شد. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. پربرکت و بزرگوار است کسی که در آسمان برج‌هایی قرار داد و در میان آن چراغ روشن و ماه تابانی قرار داد. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. و او همان کسی است که شب و روز را در پی یکدیگر قرار داد، برای کسی که بخواهد متذکر شود یا بخواهد شکرگزاری کند. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. و بندگان خاص رحمان کسانی هستند که با فروتنی و آرامش بر زمین راه می روند و هنگامی که جاهلان آنها را مخاطب قرار دهند به آنها سلام گویند. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
و کسانی که شب را برای پروردگارشان سجده کنان و قیام کنان می‌گذرانند. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. و کسانی که میگویند پروردگارا عذاب جهنم را از ما برطرف کن، بی تردید عذابش سخت و پایدار است. إنها ساءت مستقرا و مقاما. بیگمان آن جهنم بد قرارگاه و بد اقامتگاهی است. والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. و کسانی که چون انفاق کنند اسراف نمی نمایند و سخت گیری نمی کنند و بین این دو روش اعتدال دارند. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. و کسانی که با خداوند معبود دیگر را نمیخوانند و نفسی را که خداوند کشتنش را حرام کرده است جز به حق نمی کشند و زنا نمی کنند و هر کس چنین کند مجازات گناه خود را خواهد دید. یضاعف له العذاب یوم القیامة و یخلد فیه مهانا. عذاب او در روز قیامت مضاعف می گردد و با خواری و ذلت در آن جاودان خواهد ماند. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. مگر کسی که توبه کند و ایمان آورد و عمل صالح انجام دهد، پس اینانند که خداوند بدیهایشان را به نیکیها مبدل می کند و خداوند آمرزنده مهربان است. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. و کسی که توبه کند و عمل صالح انجام دهد، پس بیگمان او چنان که باید به سوی خداوند بازگشت می کند. والذین لا یشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا کراما. و کسانی که شهادت دروغ نمی دهند و چون بر کار لغو و بیهوده بگذرند بزرگوارانه از آن می گذرند. والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیها صما وعمیانا. و کسانی که چون به آیات پروردگارشان پند داده شدند کر و کور بر روی آن نمی افتند. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. و کسانی که میگویند پروردگارا از همسرانمان و فرزندانمان مایه روشنی چشم به ما عطا فرما و ما را برای پرهیزگاران پیشوا قرار بده. اولئک یجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحیة وسلاما. آری اینان به خاطر صبری که کرده اند درجات عالی بهشت به آنها پاداش داده می شود و در آن با تحیت و سلام استقبال می شوند.
خالدین فیها حسنت مستقرا و مقاما. در آن جاودانه خواهند ماند، چه نیکو قرارگاه و نیکو اقامتگاهی است. قل ما یعبأ بكم ربی لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. ای پیامبر، بگو پروردگار به شما اعتنایی ندارد. اگر دعای شما نباشد به راستی شما حق را تکذیب کردید، پس به زودی کیفرش گردنگیر و ملازمتان خواهد بود.